فکر میکنم خود مولانا وقتی این غزلش رو میخواست بخونه با همین لبخندها میخونده برای رفیقاش. عشق تو آورد قدح پر ز بلای دل من، گفتم می می نخورم، گفت برای دل من. داد می معرفتش با تو بگویم صفتش، تلخ و گوارنده و خوش همچو وفای دل من. از طرفی روح امین آمد و ما مست شدیم، پیش دویدم که ببین کارو کیای دل من. گفت که ای سر خدا روی به هر کس منو، شکر خدا کرد و ثنا بهر لقای دل من. گفتم خود آن نشود عشق تو پنهان نشود، چیست که او پرده شود پیش صفای دل من. عشق چو خون خواره شود رستم بیچاره شود، کوه احد پاره شود، وای چه جای دل من.